شمارش سلول ها در اکسل کار سختی نیست، حتی اگر شرط های مختلف داشته باشید. فقط کافیه تابع count if و count ifs رو بلد باشید. دوستان خوبم سلام. من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی ویدیو شماره 16 در مورد تابع count A و count blank صحبت کردیم. توی این ویدیو میخوایم دو تا دیگه از توابع شمارش رو باهاش آشنا بشیم. تابع count if و تابع count ifs. بریم با هم شروع کنیم. برای اینکه یادآوری کنم، تابع count تعداد سلول هایی که داخلشون عدد نوشته شده باشه میشماره. تابع count A تعداد سلول هایی که پر هستند رو میشماره. فرقی نداره عدد نوشته شده باشه یا متن. تابع count blank هم تعداد سلول های خالی رو میشماره. بریم سراغ تابع count if. تابع count if باز هم کار شمارش رو انجام میده، اما در حالتی که ما یک شرط داشته باشیم. فرض کنید توی این جدول و توی ستون نام محصول ما میخوایم بشماریم ببینیم چند تا تلویزیون نوشته شده. در این حالت از تابع count if استفاده میکنیم. خب برای این کار داخل سلولی که میخوام نتیجه رو ببینم کلیک میکنم و تابع مورد نظر رو تایپ میکنم. مساوی count if. تابع count if دو تا آرگومان داره و توی این تول تیپ که باز شده اون دوتا رو مشاهده میکنید. اولی رنجه، یعنی بازه یا محدوده‌ای که قرار شرط داخل اون بازه بررسی بشه، و دومی کریتریا یا همون معیار و شرط مورد نظرمون هست. خب اول رنج رو انتخاب میکنیم. چون نام محصول میخوایم تلویزیون باشه، پس همون ستونی که مربوط به نام محصول هست رو انتخاب میکنیم. بعد از انتخاب ستونمون کاما میذاریم. حالا میره سراغ دومین آرگومان یا کریتریا. اینجا میتونم اون شرط مورد نظرم رو داخل یک سلول دیگه قبلش تایپ کنم و حالا فقط انتخابش کنم. سلول کیسه. پرانتز رو میبندم. دو تا آرگومان داریم، رنج و کریتریا. اینطور که بزنم از این ستون تمام سلول هایی که تلویزیون نوشته شده رو میشماره که میبینیم تعدادشون 5 تاست. اگر ما شرطمون رو داخل سلول تایپ کرده باشیم، خوبی این کار اینه که میتونیم اون شرط رو تغییر بدیم و جواب به طور خودکار بروز بشه. یک بار دیگه روی فرمولی که نوشتم دبل کلیک میکنم. اینجا ما به جای اینکه سلول کیس 3 رو انتخاب کنیم میتونیم مستقیم شرطمون رو بنویسیم. فقط زمانی که شرطمون یک متن هست حتما لازمه که دابل کوتیشن یا گیومه رو بذاریم. اگر تلویزیون تنها بنویسیم ارور میده. اینجا پرانتز رو میبندم، اینتر میزنم و باز جواب همونه. یک بار دیگه دبل کلیک میکنم. زمانی که من تلویزیون رو تایپ میکنم میتونم اول یه مساوی بذارم و بعد اون کلمه مورد نظرم رو تایپ بکنم. بعدم کوتیشن و پرانتز بسته. اینجا باز هم جواب صحیحه، ولی میتونیم اون علامت مساوی رو حذف بکنیم و باز هم جواب رو به ما نشون میده. یه زمانی هست من میخوام توی این ستون تمام محصولات رو بشماره به جز تلویزیون. باز هم count if رو استفاده میکنم. رنج یا محدوده همین F4 تا F20 تایپ میکنم. برای شرط این دفعه داخل گیومه به جای علامت مساوی علامت نامساوی میذارم و بعد کلمه مورد نظرم رو تایپ میکنم. گیومه بسته، پرانتزم بسته و اینتر میزنم. الان تعداد کل محصولاتمون 17 تاست که 5 تاش تلویزیونه و 12 تاش محصولات دیگه هستن. خب حالا من یه ستون اینجا هاید کرده بودم، آن هایدش میکنم. موجودی هر کدوم از این محصولات رو هم نوشتیم. فرض کنید میخوایم محصولاتی رو برامون بشماره که موجودیشون کمتر از 50 یا بیشتر از 50 یا هر عددی. پس دوباره تابع count if رو تایپ میکنم. رنج
یا محدودمون میشه این بازه موجودی H4 تا H20. شرطمون داخل گیومه اون عملگر مورد نظر اگر بزرگتر، علامت بزرگتر یا بزرگتر مساوی، یا علامت کوچکتر یا کوچکتر مساوی، بستگی داره که سوالمون چی هست. عملگر مورد نظر رو میذاریم. حالا اینجا میخوایم بدونیم تعداد محصولاتی که موجودیشون کمتر از 50 تاست، پس علامت کوچکتر و عدد 50 رو تایپ میکنیم. گیومه رو یادمون نمیره که ببندیم، پرانتز بسته، اینتر. الان متوجه میشیم محصولاتی که موجودیشون رسیده به زیر 50 یه دونه هستش و درسته این گزینه هست. مورد بعدی اینه که یه زمانی شما ممکنه که کلماتتون چند تایی باشه، مثل ماشین لباسشویی یا مثلا تلویزیون خانگی یا مثلا دستگاه تلویزیون. شما میخواین یک کلمه‌شو بنویسین و بگین که هر کلمه‌ای که قبل و بعد از این کلمه باشه باز هم شمرده بشه. خب یک بار دیگه count if رو مینویسم، محدوده مورد نظر رو انتخاب میکنم، کاما میذارم، دابل کوتیشن رو باز میکنم. خب من میخوام ماشین لباسشویی رو پیدا بکنه، فقط کلمه ماشین رو مینویسم و اگر که تمام کلماتی رو میخوام بشمارم که قبل از ماشین و بعد از ماشین هر چیزی هست بشماره، قبل و بعدی ستاره میذارم. اگر فقط میخوام بعد از ماشین کلماتی که هست بشماره، فقط بعدش میذارم. اینجا اگر ماشین رو بنویسم و فقط بعدش ستاره بذارم کافیه، چون قبل از ماشین دیگه کلمه‌ای نیست. ولی بدونید که هم میتونیم قبلش بذاریم، هم بعدش و هم قبل و بعد با هم. بستگی داره که چه چیزی رو میخوایم بشماریم. و الان میبینیم که تعداد ماشین لباسشویی ها 7 بوده. نکته بعدی اینه که یه زمانی هست ما کلمات مختلفی داریم و این کلمات ممکنه که یک حرف بعدشون وجود داشته باشه که ما فقط میخوایم اون کلمات رو با اون یک حرف پیدا بکنه. الان این دوتا تلویزیون رو که من تغییر دادم، اینجا هم آپدیت شد، اینجا هم آپدیت شد، چون دیگه این دوتا رو شامل اینها حساب نکرد و این دوتا رو توی اونهایی که مساوی نبودن حساب کرد. اما توی این مثال فرض کنید که من تلویزیون تنها رو نمیخوام بشمارم، فقط اونهایی که تلویزیون و یک حرف بعدشون هست، مثلا تلویزیون A و تلویزیون B، میخوام ببینم این مدلی چند تا دارم. پس در این حالت دوباره count if رو مینویسم، بازه یا رنج رو انتخاب میکنم، کاما میذارم. برای شرطمون دوباره کوتیشن کلمه تلویزیون. اینجا دیگه ستاره نمیذاریم، چون ستاره یعنی هر تعداد حرف یا کلمه. علامت سوال میذاریم، علامت سوال یعنی فقط یک حرف. حالا کوتیشن و پرانتز رو میبندیم و اینتر. میبینید که دوتا رو برامون شمرد. اگر مثلا اینجا تلویزیون بعدش اسپیس داشته باشه، دیگه جزء اون حساب نمیشه، چون اسپیس خودش یک کاراکتر حساب میشه، یعنی انگار شده تلویزیون با 2 کاراکتر. الان میبینید که دیگه نمیشماره. اگر که این تلویزیون B رو پاک کنم، دیگه اینجا تبدیل میشه به 0، یعنی هیچ چیزی وجود نداره که تلویزیون باشه و یک حرف بعدش باشه. اگر که بیام اینجا دبل کلیک کنم و 2 علامت سوال بذارم، حالا تلویزیون A رو میشماره، چون اسپیس یک کاراکتر و A هم یک کاراکتر، 2 علامت سوال به ازای هر کاراکتر. فقط حواستون باشه علامت سوال رو انگلیسی بذارید، یعنی اگر که فارسی بذارید اینجا تفاوتش رو دارید میبینید، نمیتونه بشماره. خب اینتر که بزنم الان این یه مورد رو شمرد. یه زمانی هست محصولاتمون رو ستاره دار میکنیم و میخوایم الان اون محصولاتی رو بشماره، مثلا تلویزیون هایی رو بشماره که ستاره داره. خب در این حالت من اگر که بخوام از همون روش قبل استفاده کنم، یه اتفاق میفته. یعنی اگر که تلویزیون رو بنویسم و علامت سوال بذارم، این ستاره دار رو شمرد، ولی ممکنه که مثلا B هم اینجا داشته باشه، این رو هم داره میشه. ما میخوایم فقط اونهایی که ستاره دارن رو بشماره.
برای این حالت هم باز تابع count if رو تایپ میکنم. بازه مورد نظرمون رو انتخاب میکنیم. کاما میذاریم. دوباره کوتیشن رو باز میکنیم. کلمه مورد نظر رو مینویسیم. و یه علامت مد میذاریم و بعدش یه ستاره. یعنی الان داریم بهش میگیم که اگر کلمه تلویزیون و بلافاصله بعدش ستاره بود برامون بشمار. علامت گیومه و پرانتز بسته اینتر. این رو هم باز میشماره. اینا نکات خیلی ریزی هستن. شاید خیلی کم کاربرد باشن ولی دونستنشون بهتون کمک میکنه که توی جاهای خاص بتونید ازشون استفاده کنید. بریم سراغ تابع count ifs. فرق تابع count if و count ifs اینه که تابع count if فقط یک شرط رو بررسی میکنه و اگر چند تا شرط داشته باشیم نمیتونیم ازش استفاده کنیم. ولی تابع count ifs هم یک شرط رو میتونه بررسی کنه و هم چند تا شرط رو. تمام اون نکاتی که در مورد علامت‌ها، عملگرها، ستاره، علامت سوال گفتم اینجا هم دوباره قابل استفاده است. فقط تفاوتشون رو با هم ببینیم. تابع count ifs رو تایپ میکنم. پرانتز باز. اینجا تعداد آرگومان ها بی نهایته. count if آرگومان هاش 2 تاست. count ifs بی نهایت آرگومان داره. ستون اول یا رنج اول رنجی که قرار بررسی بشه و بعد شرط اول. ستون دوم که قرار شرط دوم بررسی بشه و بعد شرط دوم تا آخر. خب اینجا ما میخوایم یک شرطی باهاش کار کنیم پس فرقی نمیکنه. انگار که داریم تابع count if رو می‌نویسیم. یعنی بازه مورد نظر و بعد شرط مورد نظر. پرانتز بسته. دقیقاً 2 آرگومانی شد. و جواب مثل شیت قبله. مثال بعدی 2 تا شرط رو می‌خوایم بشماریم. یعنی تلویزیون های رو بشمار که جلوش نوشته باشه سامسونگ. پس مساویه. دوباره count ifs رو تایپ می‌کنم. بازه اول نام محصول رو انتخاب می‌کنم. و بعد شرط اول تلویزیون. بازه دوم نام تولید کننده رو انتخاب میکنم. G4 تا G20. دوباره کاما میذارم و بعد شرط دوم. میبینید که الان 4 تا آرگومان انتخاب کردیم. ستون شرط 1 شرط 1. ستون شرط 2 شرط 2. پرانتز بسته اینتر. در این حالت از اون 5 تا تلویزیون فقط یه دونش سامسونگ هست. حالا اینجا شرط‌های دیگری رو هم با هم میخوایم ترکیب کنیم. یعنی هم نام محصول ماشین لباسشویی باشه، تولید کننده سامسونگ باشه، کشور کره جنوبی باشه، موجودیش هم بیشتر از 100 تا باشه. همه اینها رو میخوایم با هم براش تعریف کنیم. count ifs رو مینویسیم. محدوده اولمون F4 تا F20 کاما. شرط اولمون این گزینه L10 کاما. خب محدوده دوم میشه ستون نام تولید کننده. دوباره G4 تا G20 کاما. شرط دوم L11. بازه سوم یا کریتریا رنج سوم میشه نام کشور. شرط سوم میشه کره جنوبی یا L12 کاما. یا آلتو اینتر هم بزنم بیاد سر خط. خب بازه بعدی توی موجودی I4 دو نقطه I20 کاما. خب اینجا دیگه میخوام بهش بگم بیشتر از 100. پس دابل کوتیشن علامت بزرگتر عدد 100 دوباره دابل کوتیشن بسته پرانتز هم بسته. آخر 100 دیگه کامای اضافه نذارید. پرانتز رو میبندیم و اینتر. تعدادش 0 یعنی تمام این شرایط با هم برقرار باشه چیزی وجود نداره. اینها رو میتونیم دونه دونه تغییر بدیم تا ببینیم آیا چیزی با این شرایط پیدا میکنیم یا نه. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه. ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.